خلوت صحبت ما واه چقدر زیبا بود، جای گپ نیست که ارزنده یک دنیا بود. عجب حیرانم، من او را دوست می دارم، او دیگری را، دیگری باز دیگری را و من را نیز دیگری. پس کسی تو را اقبال به تو چیز توفه کردن نتوانستم بجز مهر. مگر این همه کم است؟ های عزیز دل من، دل به عشق تنی به جان است، جان از او زنده و جاودان است. آخر گوهر زندگی از عشق آید، گنج پایندگی نیز از عشق آید. تو را دیدن زمان احساس کردم که تو را دوست دارم. بله بله جانم، دوست دارم و تنها محبت مرا جوابگو باش، زیرا درد در این دنیا 1001 دوا باشد، فقط درد محبت را محبت هم صدا باشد. گفتند پرستار تو هم، واقعا هم پرستار تو هم، اما زیرش که یار می ترسم. یعنی چی؟ پرستار گلم اما زیرش که یار می ترسم، زبانی ساز عشقم لیک از گفتار می ترسم. گلی خوشبوی را هر ره گذر آسان کند بوی، همه از خار گل من از گلی بخار می ترسم. عزیز من، تنها عشق مرا جوابگو باش، زیرا پیوسته میگویم که آه محبت محبت خانت آبادتر باد که صدها خانه را ویرانه کردی. 200 دیوانه را هوشدار و هوشیار، 200 هوشیار را دیوانه کردی. بله بله بله، راست گفتیم. راست گویم که عشق خوبان آتش است، سخت می سوزاند اما دلکش است. از خدا خواهم که افزونش کند، دل اگر دم زد پر از خونش کند. به توی عشق فروش میگویم که واقعا هم به قدر عشق من رست، زیرا سخت پشیمان شوی، زیرا کسی از سوزش جانم ندانست، کسی از درد پنهانم ندانست. بظاهر هر کی بیند خنده من، به باطن درد و درمانم ندانست. ناشکر من بیرو که دلم از تو سرد شد، صندوق سینه ام ز الم پر ز درد شد. در روی صحن زندگی 2 رو و 10 زبان، مهر من و جفای تو اندر نبرد شد. روز خدا تن آفرید، از برگ گل زن آفرید و احساس عاشق بودن بر خاطر من آفرید. در حقیقتم خدا را بین که عالم آفریده است، ز خاک تیره آدم آفریده است. برای سنجش هر بنده خود هزاران شادی و غم آفریده است. آره شکرگزارم ای زید را یزدان را که واقعا مرا با تو روبرو کرده و عاشق تو گردانیده. ولی چی کنم که این دوری تو مرا سخت رنجور کرده. زلیخا به یوسف میگوید که دیگه به تحمل دوری تو هرچی میکنم عزیزم همه بر هدر میفهمی. فقط دعا میکنم که خدا این همه را آسان کند، یعنی واقعا هم عشق مرا زیاد کند و تو را به وصال من رساند، زیرا خدا هم عارف دل داده بوده است، به کوه عاشقان افتاده بوده است. به یک نظاره چشم سیاه دلش را در گرو بنهاده بوده است. اگر او یعنی کی خدا یاد از دختر نمی کرد، بر عاشق وعده دلبر نمی کرد. قسم بر عشق پاک آدمی زاد، کسی بر جنتش باور نمی کرد.